سلام، وقتتون بخیر. نمیدونم چرا اینقدر علم و گسترش مرزهای دانش برای آدما مهمه، اما به شخصه وقتی در بعضی موقعیت‌ها قرار میگیرم مطمئن میشم اگه بعضی آدما نبودن خیلی دنیا جای سخت‌تری میشد و خوشحالم در کنار خیلی از ماها که داریم یه فعالیت خاص یا حتی عمومی انجام میدیم، بعضیا تو حوزه‌های فعالن که اصلا فکرش هم نمی‌کنید. مثلا در این سری پادکستی که امروز دارید اولین اپیزودش رو می‌بینید و می‌بینید که ما درگیر ساختش هستیم، ما به دنیای پالایشگاه سفر کردیم، اونم پالایشگاه پلاسما. جالبه نه؟ امروز رفتیم به دفتر شرکت مدوک در غرب تهران، یه جای باصفا، پر از انرژی مثبت و با آدمای خوب. اما اینکه داستان از کجا شروع شد و چی شد که این شد سر دراز داره و باید سیر تا پیازش رو براتون با مهمان امروز تعریف کنیم. آماده اید؟ شروع میکنیم. 3 2 1. و اما همونطور که توی توضیحات اول برنامه هم به شما گفتیم، قراره که این سری از اپیزودهایی که با شرکت مدوک میسازیم در مورد محصولاتشون، در مورد کارهایی که انجام دادن و در مورد اینکه چقدر افتخار آفرین بودن برای کشور ما در حوزه پلاسما و اتفاقهای خوبی که افتاده با هم صحبت کنیم. و شاید اولین سوالی که پیش بیاد برای شما اینه که حالا این پلاسما چی هست و ما به عنوان آدمای عادی در جامعه از این پلاسما چه استفاده می‌کنیم. و آقای دکتر بردیا فرزانفر، پی اچ دی بیوشیمی و مدیر عامل و رئیس هیئت مدیره شرکت مدوک دعوت ما رو پذیرفتند و توی این برنامه اصلا البته شرکت خودشونه دیگه قرار در مورد این موضوع صحبت کنم. آقای دکتر سلام مجددا البته، و خیلی متشکرم که قراره به مردم اطلاعات خوبی بدین در مورد حوزه کاری که دارید انجام میدید. منم سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان و شنوندگانی که این برنامه رو میبینن و خوشحالم که اگه بتونم یک کمی به اطلاعات دیگران اضافه کنم، ضمن اینکه فیلد کاری خودمونم معرفی کنیم و به نوعی خودمون رو به جامعهمون عرضه کنیم. امیدواریم که در حقیقت برای جامعه هم مورد پذیرش قرار بگیریم. خیلی حتما همینطور. آقای دکتر، معمولا پلاسما رو همه اونهایی که اهدای خون داشتن یا حداقل یک بار به سازمان انتقال خون مراجعه کردن میدونن که پلاسما یک بخشی از خونه که داره استفاده میشه. آیا پلاسمایی که توی شرکت شما ما داریم در موردش بحث میکنیم همون پلاسماه؟ بله همینطوره. در حقیقت پلاسما میشه گفت محیطی هست که گلبول‌های خون درش غوطه‌ور هستند و مایع سیالی هست که به عنوان ماده زمینه‌ای خون گلبول‌ها را نقل و انتقال میده. اگه بخوایم جدا کنیم میتونیم بگیم که خون تشکیل شده از یک محیط پایه به نام پلاسما که حاوی بسیاری از پروتئین‌های مختلف هست به انضمام گلبول‌های سفید و قرمز که اینها در حقیقت توی خون شناور هستن. مجموعه این دو تا ترکیب خون رو تشکیل میده. فرآورهای بسیار زیاد و بسیار ارزشمندی در مایع پلاسما وجود داره. فرای اون بحث گلبول‌ها و پلاکت‌ها که به صورت مستقل اونا هم فرآورهای بسیار ارزشمندی هستند در فرآیندهای انتقال خون که ازش داروهای بسیار حیات بخشی استخراج میشه و مورد استفاده قرار میگیره در بیماری‌های خاصی که افرادی به دلایلی از قبیل مشکلات ژنتیکی یا ضعف سیستم ایمنی یا بیماری‌هایی که منجر به این اتفاقات میشن مثل سرطان‌ها یا بیماری‌هایی که سیستم ایمنی رو تحت تاثیر قرار میدن میتونه به عنوان جایگزین استفاده بشه. در پلاسما میگم شاید بیش از 10 پروتئین وجود داره با غلظت‌های متعدد و متفاوت، ولی 2 تا پروتئینش در حقیقت میشه گفت پروتئین‌های اصلی و بزرگ پر اهمیت خون هستند که یکیش تحت نام IVIG یا در واقع ایمونوگلوبولین درستش رو بخوایم بگیم. IVش در حقیقت وقتی ما فراوری رو به گونه‌ای انجام بدیم که اون فراورد قابل تزریق به صورت وریدی باشه بهش میگن اینتراونوس یا وریدی IV. اون قسمتش خیلی مهم است. ایمونوگلوبولین در حقیقت همون چیزی است که ما در اصطلاح عامیانه بهش میگیم پادتن یا حالا قدیما بهش بودن پادزر. پروتئین هایی هستن که در حقیقت بدن انسان در مقابله با هر نوع بیماری یا عامل بیماریزا یا عامل بیرونی توسط سیستم ایمنیش ترشح میکنه و هر انسانی در وجود خودش 10,000 نوع از این پروتئین رو داره.
و به حسب اینکه با چه بیماری هایی، با چه عوامل خارجی توی طول زندگیش مواجه شده باشه. یعنی مثلا شما یه بار تب مالت گرفته باشید، پاتن تب مالت در بدنتون یا ایمونوگلوبولین تب مالت تولید شده. هپاتیت همینطور. چه اونایی که یا حتی یه سرماخوردگی هر ساده، نوع سرماخوردگی، چه اونهایی که در حقیقت بیماری هایی هستن که شما ممکنه اکتساب کرده باشید. مثلا در کودکی سرخک میگیرین، شما دیگه تا آخر عمرتون پاتن سرخک رو دارین. حالا اگر یه موقع یک ویروس سرخک وارد بدن شما بشه، به راحتی پاتن ترشح میشه و اونو اجازه نمیده که شما مجددا دچار بیماری بشید. بعضی از اینا در واقع پایدارشون اونقدر به طول عمر انسان پایدار هستن، بعضیا خب کمتر پایدار هستن. خب هر انسانی به فراخور اینکه با چه عواملی تو زندگیش روبرو شده باشه، این پروتئین ها رو به انواع مختلفی تولید میکنه. من اینا رو یکم باز میکنم برای اینکه بعداً میخوام ازش استفاده کنم، ارزش اینکه این کار رو ما در داخل کشور انجام بدیم چی. بعد مثلا در کشور ایران فرضاً ممکنه حسب سرخک، نمیدونم تب مالت خیلی اندمیک باشه یا اصطلاحاً زیاد باشه، زیاد شیوعش زیاد باشه. ممکنه این بیماری ها در برزیل مثلا خیلی کمتر یافت بشه، اونجا یه سری بیماری های دیگه مثل زیکا مثلا هست. بری آفریقا یه سری بیماری دیگه ای ممکنه باشه، ویریونا و ویروس ها و باکتری های مختلف. یعنی در واقع تو هر منطقه ای شما میشه گفت پاتن های مخصوص خودت داری. حالا ما چی کار میکنیم؟ ما میایم از توی این پلاسما این پروتئین ها رو که 10,000 نوع مختلف هستن و از ساختاری خیلی شبیه به هم هستن، ولی هر کدومشون این اثر انگشت میمونن، هر کدوم برای یه بیماری مفید هستن، اینا رو ما استخراج میکنیم بدون اینکه اصلا بدونیم دقیقاً چیا توش هست. بعد در واقع ما این پلاسما رو ترکیب میکنیم از پلاسمای 10,000 انسان. یعنی در واقع هر انسانی میره با اهدای پلاسمای اهدای خون بین 250 تا 700 سی سی پلاسما اهدا میکنه. ما اینا رو تبدیل میکنیم به 1000 لیتر پلاسما که مثلا میشه پلاسمای چند هزار نفر. و بعد دوباره مجددا وقتی اینا رو تقلیز میکنیم 4 تا از این بچه‌ها رو با هم ترکیب میکنیم، میشه تقریبا 4000 لیتر پلاسما که تقریبا میشه گفت خون 20000 نفر آدمه. یعنی در حقیقت انگار که شما سربازهای مقاوم 20000 انسان رو با مواجهه‌ای که با هزاران عامل بیماریزا داشتن رو تجمیع کردی توی یه ویال. و حالا وقتی که یه انسانی دچار نقصان سیستم ایمنی هست و نمیتونه مواجهه کنه با عامل بیماریزا، چه عامل بیماریزایی که از قبل شناخته شده هست، چه عامل بیماریزایی ناشناخته، ما در حقیقت با تزریق IVIG در حقیقت بهش کمک میکنیم، سرباز بهش میرسونیم. خب خیلی جالبه. یعنی من اگه بخوام خلاصه بگم اینه که شما از پلاسما هایی که به دستتون میرسه تمام اون پاتن ها یا به قول خودتون اون پروتئین هایی که قبلا توی بدن اون آدم ها به خاطر بیماری های مختلف تشکیل شده رو استخراج میکنید و اگر یک آدمی باشه که حالا نقص سیستم ایمنی داشته باشه و مشکلاتی داشته باشه در مقابله با یک بیماری، کمکش میکنید از همون پادزهری که تو بدن یه آدم دیگه بوده برای اینکه بیماریش رفع بشه. دقیقاً همینطوری است. مثلا بعضی وقتا می‌بینید یه فردی اند استیج در مراحل آخری سرطانه، چون بدنش که نمیتونه با عوامل بیماریزا مقابله کنه، شما با این پاتن اون فرد زنده نگه می‌دارید برای مدت طولانی و حتی شاید بعضی وقتا میشه 2 روز اگه نزنی اونو بهش فرد رو از دست بدی. به خاطر اینکه شما پالایشگاه پلاسما زدید پس یعنی همین دیگه، یعنی تو اون پالایشگاه این پروتئین رو پالایش می‌کنه، استخراج ها اتفاق میفته. دقیقاً همینطور هست. این در واقع مهمترین پروتئین و ارزشمندترین پروتئینی هست که از داخل پلاسما استخراج میشه. پروتئین دوم که باز پروتئین پایه خون هست و توی همه مواد غذایی خودمون هم مثلا فرض کن سفیده تخم مرغ هم غنی از اون هست. آلبومین هست. آلبومین در حقیقت پروتئینی است که حجم خون رو تشکیل میده. دقیقاً حالتی که شما در مورد سفیده تخم مرغ نگاه کنید، حالت ژله‌ای مانند داره، به دلیل غنی بودن از آلبومین هست. اون قوامی که هر خون داره یا در واقع پلاسما داره که به تبع اون خون داره رو از آلبومین هست. فراوان‌ترین پروتئین در خون از نظر غلظت حجم پروتئینی آلبومین هست. ضمن اینکه آلبومین کریر یا حمل کننده بسیاری از عوامل داخل خون هست، چه اونایی که در واقع عوامل سمی رو جابجا میکنه، میاره که به اصطلاح فلزات کوچیک بزرگ انواع اقسام عناصر رو جابجا میکنه و
ضمن اینکه به خاطر اینکه حجم دهنده خون هست، در بسیاری از اتفاقاتی که برای ما میفته و ممکن دست به خون نباشه، مثلا سوختگی، وقتی که شما دچار سوختگی وسیع بشی در حقیقت حجم زیادی از آب میان بافتی و آب خونتو از دست میدی. به دلیل اینکه وقتی آب میان بافتی از دست میدی، از داخل خون، از پلاسما آب میاد میره اونور، در حقیقت آلبومین میاد وقتی باش تزریق کنیم با مثلا با سرم، این میتونه حجم خون شما رو در واقع جایگزین کنه. مثلا این رو هم استخراج میکنه. این هم استخراج کنه. این در حقیقت توی جنگ، توی قحطی، توی سیل، اتفاقاتی که باعث آسیب بدنی میشه، سوختگی ها، انواع اقسام این نوع اتفاقات در حقیقت مورد استفاده قرار میگیره. میخوام دقت کنید به این موضوع. وقتی که یک عامل ناشناخته بیماریزا وارد یک فضایی میشه، مثلا مثل کرونا، و شما هیچ دارویی براش نداری، داروی خط اولش IVIG هست، به خاطر اینکه در حقیقت به امید اینکه یک کسی از اون جمع هزاران نفر قبلا با این ویروس یا با این عامل بیماریزا مواجهه داشته و اون پاترن رو تو بدنش داشته، الان اومده اونجا. در حقیقت تنها راه درمان هست. این از این طرف، و آلبومین هم از اون طرف، به خاطر همین که در جنگ قحطی، مثلا الان یمن که درگیری توشه، خیلی خیلی زیاد نیاز به آلبومین داره، به خاطر همین بحث جایگزینی حجم خون و اینا. به همین دلیل این دو تا فراورده الان که دارویی هستن جزو پدافند غیر عامل هم شناسایی میشن. یعنی در حقیقت میشه گفت دو تا فراورده امنیتی هم برای هر کشوری هستن که همیشه باید در حقیقت در دسترس باشن، برای به خصوص برای مواجهه با اتفاقات غیر پیش بینی نشده. و این نکته‌ای که گفتید فکر می‌کنم برای مردم دیگه شفاف کرد که حالا چقدر حوزه کاری شما مهمه و چقدر اتفاقات خوبی داره میفته. یه رفت و برگشت کوتاه رسانه‌ای، ادامه صحبتمون رو با آقای دکتر پی خواهیم گرفت در مدوک. خب خیلی متشکرم دوستان نازنینم. حتما به دوستانتون هم مدوک رو توصیه کنید که در پلتفرم یوتیوب حتما برنامه رو ببینن، برای اینکه بدونن چه کارهای خوبی ما داریم در حوزه سلامت انجام میدیم و چقدر پیشتاز هستیم. و شرکت‌هایی وجود دارن مثل مدوک به ریاست آقای دکتر فرزانفر که سالهاست دارن تلاش میکنن. حالا ما تو اپیزودهای بعدی در مورد اینکه چه راه طولانی طی شده از سالها قبل برای اینکه امروز در این نقطه ایستادیم صحبت میکنیم. آقای دکتر، در مورد فراورده صحبت کردید. دو تا فراورده خیلی مهم رو گفتید که بخشش مربوط به پاتن‌ها بودن، بخشش هم مربوط به حجم خون. حالا من اصطلاحات معمولی ترش رو میگم، تخصصی رو نمیگم برای دوستان که تو ذهنشون بمونه. فراورده دیگری هم در کنارها تولید میشه در مدوک؟ در حقیقت علاوه بر اینها مهمترین فرآوردهایی که از پلاسماد استخراج میشه فاکتورهای خونی هستند که در بیماری‌های خاص مثل هموفیلی مورد استفاده قرار میگیرن. منتها به دلیل اینکه در حال حاضر این فرآوردها به صورت ریکامبیننت یا نو ترکیب تو کشور تولید میشن و به اصطلاح اون نیاز بازارش مثل قبل نیست، ما در واقع هنوز به اون موضوع ورود نکردیم. تو دستور کارمون هست. یه سری مشتقات دیگری هم هست که اینها در مرحله تحقیق و توسعه هستن و امیدواریم که تو یکی دو سال آینده به در واقع اون پورتفولیوی شرکت مدوک اضافه بشن انشاءالله. خب بریم سراغ مدوک. اصلا چرا اسمشو گذاشتید مدوک؟ سوال خوبیه. مدوک سال 93 افتتاح شد. واقعیت اینه که من خودم شخصا یه نگاه در واقع میشه گفت حالا بگم بدبینانه یا ناراحت کننده داشتم روی دو تا موضوع. یعنی
برای خودم یه هدف گذاری کردم که حداقل یکی از این دو موضوع رو دو کشور اجرایی کنم. یکیش همین بحث پالایش پلاسما بود که در حقیقت ما از زمان اواخر دوره شاه این ایده تشکیل سازمان انتقال خون و تولید فرآورده‌های مشتق از پلاسما و خون به وجود اومد، ولی بعد سالهای 1374 تا 76 به دلیل اتفاقاتی که افتاد همون حجم کم کاری که داشت شکل میگرفت تو کشور توسط سازمان انتقال خون متاسفانه تعطیل شد و کشور چند دهه 40 سال بیش از 40 سال تلاش میکرد که بتونه این پالایشگاه پلاسما رو در کشور نهادینه کنه و چند نوبت حتی قراردادهای چند میلیون یورویی با شرکت‌های چند ملیتی بستن که بتونن این تکنولوژی به کشور منتقل کنن که متاسفانه حالا بنا به دلایلی که وقتش تو این وقت برنامه نمیگنجه در حقیقت نشد. این بدقولی‌ها توی خیلی از حوزه‌ها فکر کنم خیلی چیز عجیبی برای اونایی که تو حوزه سلامت واقعیت اینه که متاسفانه کماکان کشور اعتماد لازم رو به بخش خصوصی نداره، در حالی که سازوکارهای دولتی هم اجازه خیلی از کارا رو به اون سازمان نمیده. یعنی شاید آدمایی باشن که انگیزش رو داشته باشن، ولی اون ساختار دولتی که باید یه سری مجوزها رو طی کنه خود پیچیدگیش زیادتر از اونه. ما واقعا اگه می‌خواستیم اون مدل بریم، خود منم ممکنه اون موفق نشم، حالا بعداً در ادامه صحبتمون ممکنه بتونم بیشتر توضیح بدم. موضوع دومی که باز منو آزار میداد موضوع واکسن بود تو کشور. ما از زمان رضا شاه در حقیقت تو کشور واکسن تولید میکردیم و شاید جالب باشه که خیلی‌ها ندونن که اولین واکسن هاری در جهان توسط ایران تولید شده. یعنی انستو پاستور ایران واکسن هاری رو به جهان معرفی کرده. بله. و خب این بعدم خب انستو رازی تولید کننده واکسن های نمیدونم فلج اطفال و غیره و ذالک بوده، ولی به دلیل همون ساختار در حقیقت دولتی نتونستن اون کیفیتی که باید شما در امتداد کار حفظ کنید رو حفظ کنن و منجر به این شد که خیلی از تولیدات متوقف شد و خیلی از تولیدات هم اون کیفیت لازم رو نداشت. بنابراین موضوع دوم من و خود من در حقیقت آموزش دیده دوره واکسن هپاتیت انستو پاستور بودم. یه واکسنی هست به نام پنتاوالان که هنوزم تو کشور درست حسابی تولید نمیشه، که خب این واکسن در حقیقت برای در واقع هپاتیت و چند تا بیماری مختلف، در حقیقت اولش فقط هپاتیت بود، بعد 3 گانه شد، بعد 5 گانه، الان دارن رو 9 گانش کار میکنن. بیماری مختلفی هست مثلا. بعد ما می‌خواستیم روی این کار کنیم، به همین در اسم شرکت رو گذاشتیم مدوک که ترکیبی از مدیسین و واکسین هست. در واقع سال 93 من هنوز توی حوزه پلاسما ورود نکرده بودم. رفتیم با یه شرکتی به نام آقای دکتر بهشتی صحبت کنیم که بیاد با ما مشارکت کنه. آقای دکتر بهشتی تازه پالایشگاه خونی که متعلق به دولت بود و در اون زمان سال 92-93 خریداری کرده بودن از طریق سازمان خصوصی سازی. ما که رفتیم اونجا صحبت کنیم، ایشون گفت که خب تو بیا اینجا کمک ما پالایشگاه پلاسما رو راه بندازیم. من به اصطلاح اونجا قلقلک شدم، میشه گفت که البته یه سوابقی از قبلم داشتم که حالا بعداً سر فرصت توضیح میدم و من ورود کردم به موضوع پلاسما اونجا که متاسفانه اونم موفقیت آمیز نبود به دلیل حالا ساختارهای دولتی و اینکه این شرکت دولتی بود خصوصی شده بود و وزیر بهداشت وقت خیلی موافق انجام این کار توسط اون تیم بخش خصوصی نبود و حالا مسائل از این دست در حقیقت من بعد از 1 سال به این نتیجه رسیدم که اونجا موفق نخواهم بود و گفتید کار رو خودم تنهایی ادامه. آره خودم تنهایی، که خب تنها که نبودم، بالاخره یه تیمی از جوانای نخبه کشور کمک ما کردن، ولی به هر حال دیدم اونجا عمرم داره هدر میره و به اون نتیجه که میخوام در زمان مقرر نمیرسم، چون برای خودم در حقیقت ددیکیت کردم که تا 50 سالگی یکی از 2 تا کار کرده باشم، که اومدم و در واقع از اون مجموعه بیرون و در حقیقت با مدوک کار رو به صورت پلاسمایی بردیم. پالایشگاه سال چند افتتاح شد؟ پالایشگاه سال 99. سال 99. آره من خاطرم هست که سال 99 این خبر رو بابت اینکه خیلی خبر خوبی هم بود، اون زمان توی برنامه صبحگاهی رادیو هم ما بودیم و اینقدر این خبر اتفاق مهمی در حوزه سلامت بود که یه مصاحبه اون سال هم
با هم داشتیم توی بله. برنامه رادیویی و اتفاق افتاد. خیلی هم عالی. پس پرونده شرکت اینطوری بود که عملا یک سابقه طولانی داشته تا به اینجا رسیده و تبدیل شده به پالایشگاه با همت شما و اتفاقهای خوبی که افتاده. حالا ما تو این برنامه فقط خواستیم که اینکه اصلا پالایشگاه پلاسما چی هست، اینکه مردم در موردش اطلاعاتی داشته باشن رو قدری صحبت کنیم و توی اپیزودهای بعدی حتما میریم سراغ تاریخچه کارهایی که انجام شده. آقای دکتر یه مصاحبه انجام دادن که فکر می‌کنم سال 1401 چاپ شد در یک کتابی که توی اپیزود بعدی در مورد اون کتاب هم صحبت می‌کنیم و توی اون حتی یه پیش‌بینی‌هایی کرده بودند که مدوک در مثلا 1402 یا 1403 کجا قرار خواهد گرفت و فکر می‌کنم که همه اون پیش‌بینی‌هام درست در اومد. آقای دکتر خیلی سپاسگزارم. این برنامه رو تموم کنیم تا انشالله اپیزودهای بعدی باز در خدمت شما باشیم. خیلی متشکرم. از شما هم خیلی سپاسگزارم. یه بار دیگه میگم حتما در مدوک حضور داشته باشید، کانال رو سابسکرایب کنید و به دوستان خودتون هم حتما لینک رو معرفی کنید برای اینکه بیشتر آشنا بشن با این حوزه. ممنونم از نگاه زیباتون. بدرود. یه مصاحبه خیلی خوبی انجام شده توی کتاب تاریخ نگاری صنعت پالایش پلاسما در ایران. موقعی که راه مینداختیم هم خیلی ها اومدن و رفتن و گفتن انشالله که میشه، ولی معلوم بود ته دلش میگن عمرم بشه. یه دیوانگی تو وجودمون هست، ولی خب از اونورم میگم کارهای بزرگ دنیا چه خوب باشه چه بد شد دیوانه ها کردن.